این جلسه ما میخوایم پنسهایی که روی بالاتنه جلو و پشت بسته شد، حالا میخوایم الگومون رو مجددا طراحیش بکنیم. چرا؟ چون مقدار سرشانه، مقدار کارو و در خط سینه کمی های ایجاد شده یا شکست های در قسمت پهلو ایجاد شده. میریم تا یکی یکی اینا رو انجام بدیم. حالا میریم از قسمت الگوی جلو شروع میکنیم. شما هر مقدار سرشانه داشتید متر یا خطکش رو اینجا بذارید و ببینید چقدر سرشانه نیاز دارید. مجددا سرشانه‌تون رو طراحی کنید. اگه 12 بوده به اندازه 12 سانت مجددا طراحی بکنید. در خط کارور میگید که 1/2 کارور جلو به چه مقدار بوده. خطکشتون رو در این قسمت قرار بدید به صورت زاویه 90 درجه با CBتون و هر اندازه که کم بود از این قسمت خط کارور بیرون برید. مثلا اینجا برای من 1 سانت کم بوده. روی خط سینه هم به همین صورت شما از قسمت CB اندازه بزنید با متر تا قسمت کف حلقه. ببینید چقدر کم شده. ممکنه نیم سانت باشه، ممکنه 1 سانت باشه. به خاطر همین هر اندازه که بود از کف حلقه به همون اندازه بیرون میرید. خب حالا ما میایم با تا به هم وصل میکنیم. از انتهای سرشانه به کارور جدیدمون به این صورت وصل میکنیم و به صورت 3 الی 4 سانت صاف پایین میریم و به کف حلقه من رسمش میکنم به این شکل. خب کار بعدی که باید انجام بدید میبینید که در قسمت پهلوها شکستگی ایجاد شده. پس من میام از همین خطی که در قسمت پایین پهلوم هستش اینو در نظر میگیرم و به خط کف حلقه به این شکل وصل میکنم. وقتی شما این خط پهلو رو ترسیم کردید و حلقه رو ترسیم کردید، یک بار دیگه مترتون رو در قسمت انتهای سرشانه بذارید و به صورت متر ایستاده حلقتون رو اندازه بزنید. ممکنه کم شده باشه در حد 1 سانت الی 1.5 سانت. در این مواقع اگه دیدید کم شده از کف حلقه به همون مقدار که کم شده به سمت پایین میاید و مجددا حلقتون رو به این صورت طراحی بکنید. خب کار بعدی که میکنید میبینید که قسمت CFتون حالت شکستگی ایجاد شده. شما میاید خطکشتون رو روی همین خط قسمت پایین قرار میدید و به صورت صاف باشه و یه خطی از همین قسمت پنس طلایی صاف به سمت یقه به این صورت رسم میکنید و این قسمت یقه حالت دوریز برای شما میشه و خط CF جدیدتون همین خط آبی هستش. خب این از قسمت جلو. کار دیگه هم که باید بکنیم اینه که در قسمت جلو ما دکمه خور و سجاف داریم. شما وقتی CF جدیدتون رو طراحی کردید از همین خط CF به اندازه 2 سانت و نیم برای جا دکمه بیرون میرید. روی خط کمر، روی خط سینه همه را مشخص کنید نقاطشا و از همین خط CF جدیدتون رو مشخص کنید و نقاطشا بذارید. حالا این نقاط دکمه خورتون رو به صورت یک خط صاف وصل کنید. خب پس این دکمه خور ما روی بالاتنه. بعد از دکمه خور اگه خواستید سجاف سر خود داشته باشید از همین خط دکمه خورتون به اندازه 5 سانت به سمت بیرون برید به این شکل از قسمت خط باسن و همچنین در قسمت بالای الگوتون و نقطه‌شو مشخص کنید و این نقطه به هم وصل کنید. این هم میشه سجاف لباستون اگه خواستید سجافتون سر خود باشه. خب عزیزان الگوی اولیه بالاتنه با پنس‌ها و لقی‌هایی که گرفتیم آماده شد. حالا میریم برای قسمت پشت. خب ببینید عزیزان در قسمت پشت ما این لقی‌ها رو که پنس‌ها رو بستیم میبینیم که در قسمت پهلو شکستگی ایجاد شده یا قسمت سرشانه اضافه شده. میاد چی کار میکنید؟ من قسمت سرشانه این مقدار کاغذی که قرمز رنگ هستش اضافه شده اندازه میزنم. هر اندازه که بود از انتهای سرشانه کمش میکنم به این صورت و به خط کارورم وصل میکنم. مجددا خط کارورتونم که 1/2 کارور پشت بودش اندازه بزنید. هر اندازه که بود روی خط کارور مشخص کنید. اکثرا همون در میاد و یه خط صاف
به این صورت طراحی کنیم. در قسمت پهلو هم ما همون خطا که در قسمت پهلوی پایین هستش اینا در نظر میگیریم و یه خط صاف به سمت حلقه، کف حلقه رسم میکنیم. این هم اصلاح شد. ما جلو حلقمون حدود 1 سانت کوچیک‌تر بود، ما اومدیم از کف حلقه به سمت پایین اومدیم. پس در قسمت پشت هم از کف حلقه 1 سانت پایین میایم و مجددا حلقه پشت را طراحی میکنیم. به اندازه 1 الی 1.5 سانت صاف میدیم و حلقه پشت را به این صورت طراحی میکنیم. کار بعدی که باید انجام بدید، میبینید که در قسمت کمر ما یه پنسی را بستیم به اندازه 1 سانت. پس باید جبرانش بکنیم. میایم از خط باسنمون به همون اندازه که پنس گرفتیم 1 سانت به سمت پایین میایم و به قسمت پهلومون صفرش میکنیم. خب این هم پس جبران این پنسی که در قسمت کمر بسته شد. کار بعدی که باید انجام بدید، میبینید که پنسی که در قسمت پشت هستش حالت ناهماهنگ در قسمت بالا پیدا کرده. میایم یک بار دیگه ما اینا طراحیش میکنیم. به چه صورت؟ این خط پایینش رو در نظر میگیریم چون قسمت باسن خطش صاف پنسش. پس ما همین خط پنس صاف به سمت بالا میریم، مجددا اینا طراحیش میکنیم، نقطه‌شو در اینجا قرار میدیم و به دو طرف همین خط میریم و مجددا پنسمون رو در قسمت پشت طراحی میکنیم. خب عزیزان، اینم از اصلاحیه قسمت پشت بالا تنمون. امیدوارم که از این آموزش خوشتون اومده باشه و با لایک و کامنتاتون به هم انرژی بدید. خدایا رو نگهدارتون.